اف سفر ما بو استانبول سر سفرك طبيعي بالنسبة ما مهم بو وبشتي نها زنو من ورگرتی وکی سروکی هریما کردستان تبید بیت یکم زیارت ما بو دروی ترکیه تبید گلک خوشحال افروب دیتنا جناب سروک کمار طيب اردوغان كوبينا مدجوينا ما افرودا زيدتر بحث چواهيا برفرح كرنا پيوندين بين هرم كردستان دجال تركيا وهر وسا بين همه عراق بشكل كي عام دجال تركيا ما بحثك زور دور ودريش كل سبا مثلا او بحثو او تشتتكو جهه اهتماما ما هر دولايا ما بحث كرن بكم من از باور دكم وبديتنا من قناغك قالك مي العلاقه بين هرم كردستان بدجال تركيا وعراق بالشكل كي قشتي دجال تركيا دست بكت واز باور دكم ان شاء الله باشا روجه دا جناب سروک کماریش و زیارت عراق بکتن و از باورد کم اف زیارت بید زیارت که مهم بو برف پیش برنا اوان پیوندیانه لا آلا که دی رابطه پیوندیان ما دگل ترکیا پیوندیه که میجوینه و ترکیا ده همه قناغت زحمت دا هاروکار بیا بو ملت ما هاروکار بیا بو وضع ما دیسان دوین کبونش دا جارک دی ما دو پاد کرده ما سپاسیا خو بو جناب سروک کمار و بو ولات ترکیه ما دو پاد کرده کت وقت نخوش دا و زحمت دا همیشه هر دم هاروکار بینا بو بارودوخ هرم کردستان تفیر رولا هرم کردستان یا مهمه جاره یا مهمه برد اولا حدود ما دقال ببجين تركيا ده السنور ده هرم كردستان هي وهرم كردستان انها علاقات برجواندية وكاري دقال بغداش فرق كازور هي دقال برينها الحمد لله علاقات مدقش بغداد علاقات باشن واز باور كم او مجال هي امنها او آلوگاریا بازرگانی بین ترکیه و بین عراق بشکل که گشتی حدودی 13 میلیارد دلار دوی جوین افروج دا دیسان دگل سروک کمار بحث وی چنده هات کرن و او هیویا مهر دولای اوک و اف آلوگاریا بازرگانی ل 13 میلیارد دلار کو نها هي زیاده تر بید و بجهيت عددك كوجه رزامندية مهر دو آلا بيت وكي عراق وهم وكي تركيا دا و او هن پنگاوین پیویست که ام چوا افکاری انجام بدین دجوین افرودات گل جناب سروک کمار مبدریجی اف مسئلهش بحث کر اومدید جناب سروک کمار گلک محتمه و حزد کد و پخوشه اف مسئله بزودترین وقت دیگه هلما کردستان و عراق دا برف پیش بچید خو اف بابت طبيعي لازم بشكل جدي لبين هرم كردستان وبين أنقرة وبغداد اف مسألة بيتا بحث كرا بشكل جدي طبيعي حروكي جنوبيتاش بزانيتن ما افرح ريكون نهاحي ما قالك زيدتر ما محمل هردو لآليا دا پر آوا كرينا وما تونيلك قالك باش درست كريا كومبانياك تركي او تونيل ليماك تونيلك درست ما انها افتشت ما بورچ كرينا بهند دا افكار آساني وجولا بازرگاني بين تركيا دا وهرم كردستان والعراق دا زيدتر ببي هو هر پنگاوك لازم بيت بهند ام جولا بازرگاني بين هر دو آليا دا زيدتر بكين وكي هرم كردستان ما هيج مشكلة سرفينية لازم جوين هبن روي نشتن هبن وكي برانسيب وكي مبدأ هرم كردستان يا حاضر هر پنگاوكي بهاوجيد اگر پیویز بیتن بو زیده کرنا مثلا بازرگانی بین هر دو آلاده طبعی او مسئله که مهمه بو هر دو آلاده نها ما بوریا نفته هید هید بو بندر جهان و ام حاضرین و ما افتشتد گل بغداش بحث کریه ام حاضرین هاروکار بین اگر بغداد بوید زیده تر لوی چنده یا اگر خودینه که هر مشکله باشورش رو بدد هرم کردستان ام حاضرین هاروکاریا بغداد بکن هر نوعی که بو هنارده کرنا او نفتا کوان هی لکرکوک یا لهر جهه که عراق دریا بوریا نفتا کردستان ده
و ما آیندهش دا پاشروجش دا نیتا ما اوه بوریه نها زیده تریش بکین بهنده دا زیده تر بکاریتن زیده تر نفته ام دوی بورگه دا پنیرین بو درفه وکی مبدأ وکی پرنسپل ما هیچ مشکل سرهندینینه ام 250,000 برمیل ام بدینا بغداد بس بري افتش تبقاوني لازم رونشتن هبي دوهي اصل بغداد ومن دريجيت جناب سروك وزيران اف بابا بحث كر لازم اف موضوع لازم بيت بحث كر نك هر مساله هر اول نيه ام 250,000 برمیل تسلیم كين اوه مسائل خويت قانوني هنا زور نتيجه برينا ميزانيه حريم كردستان سال 2014 دا گلك ارز خربه بين سر حريم كردستان ام لازم اوانا هنيا بحث بكين وقت ما بحث كر ام بجين حلكي وهم بو حريم كردستان جهه رضامنديه بيت وهم بغداد لنتيجه بالنسبه ما هر دو آلا لازم اوه مهم بيت ام چوا و مسئله حل كين حکومت حریم کردستانی آماده دوی مسئله دا هاروکاری که تمام بغداد بکد و بگده نتیجه که هاوباش دیگل بغداد و جه رضامندی هر دولای خود وی مسئله دا طبیعی مسئله که هم هیویدارین شر نبید جاری نکه و دو همین تشت دوی مسئله دا بطایبتی ما تنسیقک تمام دیگل بغداد هید وی مسئله دا و سیاست ما او عراق نبیده صاحیک یا درست کرنا مشکلا بین هیچ لایه کده هیویا ما او ام بکارین عراق بشکل که گشتی کردستانش و که بشکل عراق ام بپارزین لهر شر و لهر مشکله یک خود جنابیت اشاره دا او مشاکلت که ردن نتیجه لازمه وقتی ام بحث مشکلات کن درست او بحث سببت مشکلاش بکن ایکل سبب اساسیت مثلا اپراسیون سربازیان افتشتت کد هتا کرند منطقه کردستان و عراق دا بونا پککه وکی پرنسیب ام دجی هندینا خاکا حریم کردستان دجی هیچ ولاته که جیرانه ما بیت بکار اینان و نخواست ما ترکیا این بو جنابتا گوتی لحالت کلکت نخوش دا هاروکاریا مایا کری هاروکاریا حریم کردستان یا کری اگر ام برای خوب بدین وان دست کفتاش مع الاسف يعني ممکنه بشكل جديد هيك بحث كرن اما دست كفت الجلك باشيش لنتيجه وان علاقاته يدرس بين تركيا وحريم كردستان ده اف مسألة وجود بككي يعني هر جروبه که چکدار که بود مشکلات بو جیرانت مدرس کرد لایما وکی حریم کردستان و حکومت حریم کردستان اف مسئله قرار قطعی نه تقبل کرد و اف سیاست برین هاجی محبیه و اف سیاست آمش بیا بردوام بید و مسئله دا ام هیوی دار بید طبعا اینها نتیجه مانوا وان چکدارانه به تایبتی مناطق حدودی نزدیکی 500 گندن حریم کردستان هاتین آواگن و خلق نکاری بکرد به چی تسر گندن خو اوه آرشه یکا مزم یاد درست کری و هیویا ما اوکو افلاین چکدار هر لاینه که بید اوه مسئله تید گرد و ولی نکتن کردستان و عراق ببیت جهه که ناامن چونکه سیاست ما وکو حریم کردستان سیاست که مدوید علاقاتت مد که همه جیرانت ما خوشی بنو باشی بن